پربلاست و امروز سر حسین مظلوم سنجداست و امروز چه کربلاست امروز چه پربلاست و امروز سر حسین مظلوم سنجداست و امروز روزی عداست و امروز جان در بلاست و امروز روزی عداست و امروز جان در بلاست و امروز غوای روز مشهر کربلاست و امروز غوای روز مشهر در کربلاست و امروز چه کربلاست نخوانده ابو اصغر ندیده شیر مادر نخوانده ابو اصغر ندیده مادر فرزند شهر و بانو پرخون چراست و امروز فرزند شهر و بانو پرخون چراست و امروز چه کربلاست و امروز چه پربلاست و امروز حسین مظلوم سنجداست و امروز چه پربلاست و امروز حسین مظلوم سنجداست و امروز جنازش پیامبر سرور ریاض حیدر جنازش پیامبر سرور ریاض حیدر به مادر و برادر در کربلاست و امروز به مادر و برادر در کربلاست و امروز چه کربلاست امروز چه پربلاست و امروز سر حسین مظلوم سنجداست و امروز چه کربلاست و امروز چه پربلاست و امروز سر حسین مظلوم سنجداست و امروز شهید حسین مظلوم در کربلاست و امروز شهید حسین مظلوم در کربلاست و امروز تو دیدی خواهر من کربلاست و امروز روزی عداست و امروز جان در بلاست و امروز روزی عداست و امروز جان در بلاست و امروز هوای روز مشهر در کربلاست و امروز هوای روز مشهر در کربلاست و امروز چه کربلاست چه پربلاست و امروز سر حسین مظلوم سنجداست و امروز نخورده ابو اصغر ندیده شیر مادر نخورده ابو اصغر ندیده شیر مادر فرزند شهر و بانو پرخون چراست و امروز فرزند شهر و بانو پرخون چراست و امروز چه کربلاست چه پربلاست و امروز